دوستان، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه به کانال تراست. واقعا خوش اومدین. امروز اومدیم که آموزش ساخت مکلی سرنج درصداشو بهتون بگیم و اینکه دیگه همین. بریم برای شروع ویدیو. خب ما برای این کار باید 10 گرم سرنج بریزیم، 1 گرم اکلیل که من از قبل با ترازو درستش کردم که شده این. ویدیوشو گرفتم خراب شد ویدیو، حالا به این رنگ برسه دیگه. حالا یکم میشم تست کنیم. بذاریم اینجا. این رنگ سیاهی کفش باید باشه، دودش هم باید زرد باشه.